در میان شاعرانی که در این 100 سال در عرصه شعر و ادب نام و آوازه یافته‌اند، سید محمد حسین شهریار از همه پرآوازه‌تر بوده. وسعت دایره شهرت او به یک اعتبار قابل مقایسه با هیچ یک از بزرگان شعر و ادب معاصر نیست. این البته به این معنا نیست که شهریار در همه عرصه ها از همه شاعران مقام برتری داشته است، بلکه تأکید بر این نکته است که هیچ یک از شاعران معاصر به لحاظ دایره اشتهار و بلند آوازگی در حد و حدود شهریار نبوده است. راز این بلند آوازگی و اینکه چه عواملی موجب شهریاری شهریار شده و رمزگشایی از شهریاری شهریار در حقیقت موضوع چند گفتار کوتاه با شنوندگان و بینندگان گرامی است. در ابتدا این رو عرض بکنم که شهرت شهریار مربوط به سالهای پایانی عمر او نبوده. او از جمله کسانی است یا از نادر کسانی است که از همون ایام جوانی نام و آوازه بلندی داشته است. وقتی که ملک‌الشعرای بهار به نخستین مجموعه شعر او مقدمه نوشته، شهریار حدوداً 25 سال بیشتر نداشت. بهار با اون عظمت ادبی و اون اشرافی که بر پهنه‌های گوناگون ادبیات فارسی داشته، شهریار رو مایه افتخار مشرق زمین در آینده معرفی کرده. از همون اوان جوانی است که شعر شهریار در محافل گوناگون انعکاس یافته. بسیاری شعر او رو به ترانه خواندند، کسانی مثل قمرالملوک وزیری و خوانندگان بلند آوازه دیگری. هم جوانان با شعر او شور جوانی رو ترنم کرده اند، هم پیران در کلام او حسرت گذشته ها رو به یاد آوردند. شعر او به تدریج نه فقط در محافل شعر و ادب، نه فقط در محافل دانشگاهی، بلکه در مجامع دینی، در حسینیه ها، در تکیه ها هم انعکاس پیدا کرده و کمتر شاعری این گونه بوده در میان شاعران ما. علاوه بر این دو زبانگی شهریار به او یک امکان ویژه‌ای رو داده تا در دو زبان فارسی و ترکی شعرهای ماندگاری خلق بکنه. ما شاعران دو زبانه متعددی داشته ایم در تاریخمون، اما شاعری که بتواند در هر دو زبان آثار ماندگاری خلق بکند بسیار کم بوده. برخی شعرهای مثلا سعدی، خب شعرهای عربی سعدی برای ما خوشایند، خربت کعبت قلبی ذهبت بالعتبات، اما وقتی مقایسه میکنیم مثلا با شعر متنبی میبینیم در جایگاه چندان بلندی شعر سعدی نمینشینه. درخشش سعدی در غزلهای او هست، در مثنویهای او هست، یعنی در شعر فارسی او هست، نه در شعر عربی او. اما شهریار از همون اوان جوانی در هر دو زبان، ابتدا البته در زبان فارسی، شعرهای درخشانی خلق کرده و بعدها که به شعر ترکی روی آورده، نه فقط با حیدر بابای سلامش بلکه با غزلیات و اشعار دیگرش هم آثار ماندگاری رو در زبان ترکی خلق کرده. بله، شهرت اولیه شهریار با غزلهای او بود. برو ای ترک که ترک تو ستمگر کردم، حیف از آن عمر که در پای تو من سر کردم.
آمدی جانم به قربانت، ولی حالا چرا بی وفا، حالا که من افتاده ام از پا چرا. امشب از دولت می دفع ملالی کردیم، این هم از عمر شبی بود که حالی کردیم. یار و همسر نگرفتم که گرو بود سرم، تو شدی مادر و من با همه پیری پسرم. این قبیل اشعار بود که من مطلع چند غزل او رو خواندم. در حقیقت از همون اوان جوانی شهریار نام او رو ورد زبان اقشار و افراد گوناگون جامعه کرده بود. شعرهای او چون گفتم نه فقط به ترانه خوانده میشد، زمزمه میشد در کوچه و خیابانهای تهران. سایه که نزدیکترین آشنایی و دوستی را با او داره به صراحت تأکید میکنه که در دهه 20 شمسی به ندرت ممکن بود نشریه روزنامه چاپ بشه که در شماره های نخستین اون شعر شهریار رو نیارن. شعر شهریار برند این مجلات و روزنامه ها بوده تا بتونه مخاطبانی رو جلب بکنه و به فروش بره. و باز سایه است که نقل میکنه که بسیاری از این شعرهای شهریار ورد زبان مردم کوچه و بازار تهران در دهه 20 بوده. در این گفتارها من میخوام از نامآوری شهریار یا از شهریاری شهریار رمزگشایی بکنم و توضیح بدم که چه عواملی موجب شهریاری شهریار گفت شده و راز و رمز شهریاری او در چه بوده. این توضیح رو همینجا بدم که درسته که شهرت اصلی شهریار مربوط به سروده های او و در وهله اول غزل های او بوده، اما عوامل دیگری هم دایره اشتهار او رو وسعت داده. یا به عبارت دیگر میتوان گفت که در بلندآوازگی شهریار دو دسته عامل تأثیر گذار بوده. عوامل متنی، یعنی عواملی که به متن کلام او برمیگشت و ویژگی های خاصی که در کلام او بود، و عوامل فرامتنی، یعنی عواملی وراتر از شعر او، اون ویژگی های خاصی که در شخصیت او بود، در زندگی او بود، در روی کردهای او بود و مجموعه این عوامل هست که موجب شده شهریار بر یک ستیغ بلندی از بلند آوازگی بنشینه. شهریار شاعر ایران.